و درمون منی گرگ میشه تیل دای و غاره دل من میده وی دل همه غیر بلی جون منی در که تشنه تیلت با بی جونم دبیا گل بیازی که دوی ای دل داغون منی جون مینام سر جونت به خدا جون منی پا بنه سر تیلم چوگ غزل خون منی کی بشینم زیر سایت نفسی تازه کنم. سلام. سلام. احسان زینب کنه. احسان تو دیر اومد. احسان زینب با مدرسه. ایگان خانم سمیرا په خبری به زریتان نشد؟ تازه همون دیروز شو رفتیم داخل کنه تا احسان پیاش کنم نه خبری اشنا احسان هم دوش رو بیسکار داشت دیر موقع من چشم گفتم نه اصلا دونستیانه بله. احسان 20 دقیقه یا بود شو وقت دیر اومد سلام علیک. خوبی سلامتی؟ خبر؟ رابی مدرسه او معلم شم گستی شناسنامه چیرش چیر دادی رون با یه مشخصات رقم ثبت احوال گرفتم دانش یک چه به اسمی پدر و مسلم و اینونه دوسته که پر خینگاه اولیا زینب نیستی یه وقتی دفتر خصوصی با خوش صحبت شدم من باز زینب هست شرایطی داره ما هم داخل یک کوی پیدا شدیم آردیم شد چند روز یه تحقیقی کردم بیتیش پدرش بیست ها؟ خبرش شده؟ من درام سر اول یه این آوردم سیش یه مدرچی فتوکپی گرفتم سیش من باز زینب همچین شرایطی داره یه ما پدرش اینجوری خواست بفروشش دیگه ما آوردیمش خونه تحریف کنیم دنبالش تا پدرش سابقه داره میتره زرتش
یادم نرم سرکار رفیقم زنده من یه برسام بیدم اینه امروز اونه ساعت که آیستم؟ بله میدونستی چه زد تازه اون زیده در رفت بکن؟ دیروز چون آخر شو من چند رسام بیدی یا مبارد رو اسمم نگفت دیگو یاد آمد من خسته میخوام داخل اتاق چی سیته گو چه رفتنه زایتا دیروز سیسا فرمسی سیمه نگفتی ها؟ دوش فرمسی سیسا سیمه نگفت آخر شو من خسته بیام یاد آمد ترسی تلیفونی زنگ بزنی میگم آخر شو من ما دیروز رفتم خونه حسین خب ران تا دش خود پیدا ران تا مو همسایه هم و ساعت پشتیم چه رفته کویدی زفتا ها رفته بکن خب لما هم طاقت نراشتم خب آقای پراتور رفتیم کدوم بازاری تا هرچی جشت من رفتی کنم؟ رفتیم بکن سیسی بیزازه بیزاره سیش خانواده حسین از همه چیزی مهمتر تو زن جمعه بزه شاید اصلا با کوات رو بگی من اصلا تلیفون با خود نبردم سیسی بدون اجازه کار لیکنی ما تلیفون با خود نبردم بی اصلا رفتیم من گفتم تا زای چی ترم برم برن دنبال زاویتاس پیداش مدقه بیام شه میزا سیسی اعتماد درمه چه من اصلا؟ من اعتماد آورده چند خواهج اعتماد آقا چند اینجا- نبیره یه خبری میده شاید اصلا با کوات رو بگی مهم نبی خانواده حسین به از همه چیزی مهمتره الان با خانواده با من داری زندگی کنی خب من بگفتی من موقع بچی نجفتم من دنبال زمینه نیستم با خود رفتم چه از کار زندگی کلا همه چیم گذشت چرا چه فقط دنبال خانواده تو بوم خیلی من تلیفون با خود نبردم موقع چند رفتم رو خیلی ایره تلفن داشتی چی کسی برای ایرانی رهونه جون ایره خطه چی نگفتم خدا حداقل نیمه خونه زنج میذاری بگی خواهم بگو تا با هم برین دنبالش چیزی با دودن دازه میگه کاری انجام میدی چیزی از جاری فیرچی کنین چنگای مقصری همه چی مقصر میام چیت آقا دلار چرا زندون یا زمینه فراری کنی یا زریتاز فراری کنی چه ربطی همه داشت چیزی فیرچی کنی مقصر میام فکر نکنم ولی اصلا که نه خانواده جام ویای دیده نه جام اورو مزیدونه زمینه اورو پیاک شده در تازه امروز زیر بکن بسوت انتظار داریم زنگ بزنیم و تو مثلا تو بیاوردیم ای خدا یه روز دومه مال اصلاحات کنی من میتونی سیتو فکر کنن آقا سیتو فکر کنن مقصر همش میام آقا زن اول بوم اومد زن میزه یا پلیس تا بیش رفتن بردن شه سند سازی نکردن ازش ای خدا اصلا فکر کنی یو ببین آقا سیتو فکر کنی من مقصرم من فکر نشدم شده مقصر من نیگم شده مقصر تو دوش تو فرمیسی رفتی سکا با اصلا کار تبایی بچه بیوم ای بام رفتیم دنبال زاوی تا و گفتم آخر شو اومد گفتم آخر شو اومد میخواستم امروز یعنی بیام و بگم که تو خود سه حرف باز شدی من بازش میشه من تو به منی گفت تو زیان سی منی گفت چیزه فکر کنی من مقصرم چیزه فکر کنی حسن رفت زندون یا زمینه فرار شد یا زریتاس فرار شد من مقصرم من مقصر از موقعی که زن نوشتم من مهونه جای من یک به در لیست جای زن اول ما اومد بیوزه حسین بی حسین زنگ بزنی پلیس تا باید شاید بزنم اصلا سیزو زینه نوشتی بیا برانسته جای من بوم زندون مقصر میام؟ من اصلا خبر داشتم؟ ها خبر داشتی دونه زینه نیا صفات چه برسته جای زینه نمه چشم دام پول دامش بی گفتم دم بزاهم نو ده اصلا با اول که زیان پدر درست بشه امسو بیومه خواست درست بیست حسودی اومد زنده ما خراب کنه بیومه زنده آقا زنگ بزنه پلیس آقا زن اول ما 6 ملاقات با حسین داشت داخل خونش
یه به ناقاش زنگ زد پلیس بگو باید اصلا چه حق داره چه مزاحم بود. به خاطر تو من از کام از زندگی از همه چی من از کام از زندگی از همه چی گذرم ایگم تا تو مثلا حسین آزاد بود چی جفتم با هزینه خام زمینه نه 4-5 روز به با هزینه خام از کار و زندگی گذشت و هیچ نوبتی کردم. حالا هم بیارم جرم زریتا زدم 15 سال نام داخل خونه اجاره اش نیست اینا. كل مقصرات زایران همش خود مقصری دیتا یه سیاره زایران طلاق درست کنیم بعد بیخواست داریم کسی در اصلا سلام من نوردی رفتیم من شوهرتنا راستش تو شوهردی ولی به خاطر تی خاطر تو الان زمین آواره شهری یا کوی یا بیابونی به خاطر تو الان دیتا یه زمینیه تا زور کنی زن نوشته زایران شده ممکن بعد بیخواست داریم تا بعد گفتی چی بیخواست داریم اصلا نگفتی چی من مهریه سیاره آروم صحبت کن مهریه اول مو پیل مدامش بگی خونه میخوام تایسی قبل از شبیه مونه خونه چه ربطی هستین داشت خونه ما زریتا بیست ربطی هستین داشت هستین خونه زدابی حسین جا میبین مزینه بدونم به خاطر چه حسین برادر میبین راسته حسین دیگه همچی به دایی ما بیوزهی بشه آقا زنگ زده پلیس بگفته رو قسمتر بی زینه نظامی مای بود خیلی مقصرم یه روز هم اومه مامان استراحت کنیم هم از من تو زیر جمع زیر بشه اما یه زنگ نامه مهندس امروز برم که نبودم سر کار یه روزی ما مامان استراحت کنیم هم تو گفت زیر بشه الو سلام مهندس خوبی سلامتی خونه خواستم بیام سر کار نه گفتم دیگه خواستم خونه استراحت کنم نوابی نه مشکلی نیست باشه یه نیم ساعته اون دفتر ممنون چیزی نیه؟ نه مشکلی نیست باشه خدا الان هم هر زای خبره بره ولی این ادرسه بود چه مقصری اصلی به خاطر تنه چه جایی میتونه بگه در رزام کلا زنده از روزی که گرفتار شد خانواده تو بیم از اولم بتیم یه سر گرفتار خانواده کن هیچ کس مثل جیبان چه دوبه دست نمیده مثل کار سید ارزان چی گفته هیچ کدوم هم قدر منو نیست هزینه خون اجاره خونه زریتا دیدم با هزینه خون و چی جا کنسی هستیم که اصلا یک درصد ربطی رو نداره اما مال بیازه خوشی ستا ربطی نداره زن نوشته به خاطر میگرشی به دانستر جای ما ستا بو وقتی تو نداره به خاطر تو جای ما رفتم وظیفت به چی بجید وظیفت دنبازینه جنبو وظیفت برای متوازی آروم صحبت کن قانون نهان سیاهی کار آقا روز اول اومد زنگ زیر قانون پلیس توی هم چیزی داره من دایسی قانونی مدیه زینه تبلی برای شما منزل دوردش بینه که خونه حاملی تو رفتی سشتش چه چیزی سر تاریخ آقا تاریخ نه باید نظام بود تا اون تاریخ همه با تو بیمه رفتی رسه داشت تا اون تاریخ همه با بیمه زن بسیدی آقا خود بیده بگفتی تا اون تاریخ نگفتی اصلا نگفتی گفتم زن اول دارم گفتی زن اول دارم ولی نگفتی تصمیم یه شم دام بید چشم اون چنه چشم بابا چلی گفتی نگفتی وقتی سچش نمیدی اصلا این زنانه نگیش که تا قبل از آدم خوش نی امروز هم اصلاحات کنم چطور گوزه منش امروز به جز استراحت میتونستی برای دنبال زریتاز ولی بعض قبلی چند دونستی همین کار نشد الان هم خیلی برای کار باید زریتاز تو بدون لازم رفتی امروز هم خود رو دنبالش ایران من همین ساختمون نمیارمش همیشه بدون ازدواج میره مدنده خانواده تو زیاد عمر ربطی نداره من هم اگر کاری یا که چیزی چیزام به خاطر خود بید چه هم قد نونست هیچ که مچی نچردی تو هر بخیسی که مگی چدی از دیشا تا حالا چیزی چیزا تازه بکن امروز خود وکیل دیدی خود خونه دیدی خود که مجلی چه چربان دیدی خود چند روزی که از کار گذشته و دنبال زمینه کردن هم دیدی مقصر همه این همش خطی وظیفه تنحیص همه کار به انجام چی قدر بدونه تا هم چند روزی بدون اجازه من انجام میدی امروز هم برو امروز هم بس سینما یه استراحتی که چی گفت نمیده ببر باز کنم
آره پراتور هم دوباره بدم کدوم بعد وریتات تماس نه رو همون چه احسان میگه یومه اتفاقی سرت اومد نه باید برای تماس بیست اتفاقی نیست میره چی نشناسم بسیش کن. نه نیخوام دوباره آقا الی بیاید و نه هرچی نشناسم نه الی. قبل اتماضي بله. برای تو داماز ارتاز جدی آه مس الی نبوید نه ما الی. انت ايش ما شخصي معنا آه شمارسید. بيش ما عشان 790 223 73 20. اسمش سنه مجدبا. هلو الو سلام علیکم. سلام خوبی آقا مجدبا یه تریه کاری سیم انجام دیم امروز چیکاری بود؟ نه با حضوری ببینیم تا آدرس خونه منو فرستم سیتی تری بیایم الان دولت حتما یا در فرانسیس نتوت خب باشه الان یه آدرسی فرستم سیت بیام باش. تا آدرس پیام کنم سیش شهر سردشت خیابان فرهنگ پلاچه 25 تابیای اسم مقد شد یه دقیقه شماره هستیم براش کنم فرستم باش تماس بگیرم زمین هم نانا الان کوره بخوام زنون آزاده بود بشینی تا خوش سهون نشه نزون نشه این سونه لطفاده و واقعا شرمنده شدی چیزی همه بلاسن باید بخستین خانوادش بیاد الو الو سلام. سلام شما تبي تتغير دراسة؟ ها درستی ما الان تتغير باي نبي تتغير وبفاي. مواظب باش که نبینم تموم بیام باش لا آخر. خلاص. خدا این اومد تموم کن
داشتم تا این سیم انجامش بری؟ نه دست رو بیا هر کاری بیا کمش خواستم برای و فامیلمون ما بیره رفت داخل کن من از زمستون هوا سردی تا برای دنبالش اگر اتفاق نبود رو من همون دیگه فقط نبود نه داخلش روستا نیست داخل کوی ارتفاع هم داره نه اتفاق ارتفاع هسته ها نه نکو قسمت کوی نه اتفاق نه خب وقت داخل کوی زندگی کنه در مبدقی هست که بخیط هم حالا مشخصاتش هم یه خانومی و یه بسه که چی هم باشه بدون اسم رضا خانم اسمش زاری تازه برای داخل کل صداش بزنی بزوریش اگر پیداش کردی حتما اش بگو چه سمیرا من فرستا و یک کاری داره و بیاد باشه میرم این کجاست زور کنم شیرینیش هم باید بریم و حتما این جوره بشه اگه پیداش کردی حتما بیاد میرا پیداش که بیاش انداز شیرینی تا هم مدرسه باشه مشکل نداره بس خدا کاشتی میقا اسم زادی تازه پیدا کنی تا صوفی راست کنسی زینم مریض سلام خبی چند روزی ها ناراحت بیرون بد با احسان رفتار شد خیلی ناراحت و بی احسان زینب خوبی اسلام؟ خسته نبود پیاده اومد؟ ها رسیدی؟ ها برو داخل
بچه؟ ها پس رو زونه سفیرون هده پوشی گذلش استانتو تاپیرانویه چشمی اینه نارنجی چشم سفید دوست داشتنی دوست داشته نکنی؟ رو دست تو دا؟ ها بتامو برکشتم بیارم کنم زینه ایخا املا و روی ایخا املا و وی و روی و روی آقای اینجا بطوره؟ ها بخون تمرینش کن درس هفتم کار نیک در زمانهای دور فرمان روایی زندگی می کرد که خیلی خیلی دوست داشت از حال همه مردم با خبر باشد. برای همین یک روز تصمیم گرفت به شهرهای مختلف برود و زندگی مردم را از نزدیک ببیند. لباسی معمولی پوشید تا کسی او را نشناسد. زین عزیزم اول برای دست خودشون اومد سامی دست نشوشت همیشه انسان‌های بزرگ و فداکاری هستند که برای نجات دیگران یا کمک به هم نوعان جان خود را به خطر می انداختند. سمیرا معنی شکوفی و بزرگ؟ سمیرا تحت تگاه نارات نه سینوس گفتی معنی چی دوزی؟ مختصان سر کردی نه سینو گفتی نه معنی شکوه شکوه یعنی بزرگ عزیزم به همین احسان کرونه احسان رفت سکا حتی که امروز که باید به اون بیاشناسنامه تا بیایی ها احسان دو رفتم داخل سرطوال مثل درست شدم باش من صحبت شدم ایتری رو مورد دست میدم میرو؟ خب بخون دوشنگ های میخواه یه سری بیاشنیری شما خیلی چند سوپ راست شناسید تا بخیری خیلی سوپ دوست داری؟ ها دست نکنیم میشه زون عزیزم
نام و یاد این افراد فداکار در ذهن مردم جاودانه